داشتم با اتوبوس میومدم تهران، یهو دیدم اتوبوس زد رو ترمز. از شوشنه نگاه کردم دیدم کوه ریزیش کرده. پیاده شدم تا راه ساز بیاد کوه دم زور کنه، یه 2 ساعت طول می‌کشید. من رفتم تو طبیعت یه دوری زدم، همینجوری محو تماشای طبیعت بودم، یهو گرگا حمله کردن. گرگا حمله کردن؟ آره. چیکار کردی؟ چشیدم. چیو؟ تاپانچا. زدی؟ نه بابا. چرا؟ فیشنگ نداشتم. خب چیکار کردی؟ من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو. رسیدم به یه دونه چیز گلزار. وای چقدر گلزار قشنگ، صدای پرنده. کاش دوربین فیلم بردارش فیلم بردارم. چرا تو میدیدی؟ خانم گرگا چی شدن؟ می اومدن. خب چیکار کردی؟ چشیدم. چیو؟ تاپانچا. زدی؟ نه بابا. چرا؟ فیشنگ نداشتم. خب چیکار کردی؟ من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو. رسیدم به یه کوه قدرت خدا آب میزد پای پوت میشد. کاش دوربین فیلم بردار بودم فیلم بردار چه شما میدیدی؟ گرگا چی؟ می اومدن. خب چیکار کردی؟ چشیدم. چیو؟ تاپانچا. زدی؟ نه بابا. چرا؟ فیشنگ نداشتم. خب چیکار کردی؟ من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا بودو، من بودو گرگا. رسیدم به دریا نگویی تلخ، یه دونه موز نداشت. کاش دوربین فیلم بردار داشتم فیلم بردار می‌چدم شما میدیدی؟ گرگا چی شدن؟ گرگا ولچده تو ول نمی‌کنی؟ نخوردن آقا نخوردن. من الان این زاب سختی شیشیدم.